درود بر شما، به کانال ویدیو منش خوش اومدید. ما تو این کانال هر چیزی که مربوط به ساخت ویدیو هست، از فیلم برداری گرفته تا نورپردازی و تدوین و صداگذاری و جلوه‌های ویژه رو به شما آموزش میدیم و به مرور آموزشامون بیشتر و بیشتر میشه. این ویدیو اولین ویدیو از پلیلیست آموزش جامع پریمیر هست که از صفر تا حرفه‌ای رو به شما آموزش میدیم و فرقی هم که با آموزش‌های دیگه داره اینه که شما رو با اصول تدوین حرفه‌ای هم آشنا می‌کنیم. خب بریم سراغ آموزش. شما اولین بار که پریمیر رو باز کنید با همچین صحنه مواجه میشید. فرق هم نمیکنه که نسخه پریمیرتون چند باشه، 2018 باشه، 2020 باشه، 2022 یا 2024 باشه یا 2023. اصلا ورژن پریمیر هیچ فرقی نمیکنه چی باشه، تقریبا با همچین صحنه مواجه میشید، به خصوص تو ورژن‌های جدیدتر. خب بریم آموزش رو شروع کنیم. اولین بار که پریمیر رو باز میکنید، اگر از نسخه‌های 2022 به این طرف باشه، خیلی بهتره که پریمیرتون نسخه جدیدتر باشه. نیازی هم نیست که حتما سخت افزار خیلی خاص و خیلی گرونی هم داشته باشید، با حتی لپتاپ‌های قدیمی هم میتونید اجراش کنید. خب اولین بار که پریمیر باز کنید، لیستی از پروژه های قبلی به شما نشون میده. قسمت که نوشته ریسنت به معنی آخرین چیزایی که استفاده شده است. الان اگر شما تازه نصبش کرده باشید، برای شما اینجا خالیه، هیچی ندارید اینجا. خب من یه پروژه آزمایشی باز کردم که اینجا بدونید که آخرین پروژهاتون اینجا لیست میشه. بعد از این به صورت تقریبا 10 تای آخر رو شما اینجا میتونید ببینید. تاریخشون هم حتی بهتون میگه که آخرین بار این پروژه کی باز شده. حتی این قسمت بهتون میگه که آخرین بار روش کی کار کردید و سایز فایلش رو بهتون میگه و نوع پروژه رو هم حتی بهتون میگه که به صورت تیمی بوده یا به صورت انفرادی کار کردید. در هر صورت اینجا بهتون نشون میده. خب برای اینکه شروع کنیم اول باید بریم نیو پروژکت رو بزنیم. وقتی که وارد این قسمت میشید، کلا پریمیر 3 تا بخش داره. یه قسمت ایمپورت داره، مثل همه کارهای تدوینی که انجام میدید. یه قسمت ایمپورت داره، فایلاتون رو انتخاب میکنید، وارد میکنید، سکانستون رو میسازید. یه قسمت ادیت داره که شروع کنید ویراژ کردن، کاراتون رو انجام میدید و در آخر هم اکسپورت میگیرید. یعنی مرحله رو برای شما اومده دسته‌بندی کرده اینجا. کلا نرم افزار حرفه‌ای هم به همین شکله. اینو تقریبا میشه گفت یه جورایی از داوینچی الهام گرفته، چون این برنامه خیلی داره بزرگتر میشه و ما تو آینده حتما آموزش داوینچی رو هم خواهیم داشت. ولی با وجود اینکه داوینچی خیلی داره رشد میکنه، این قسمت از اون کلا الهام گرفته که یه جورایی کاربرایی که علاقه به داوینچی دارن یا ظاهرش رو بیشتر میپسندن یا کلا اون مدلی رو میپسندن، اون دارم راضی نگه دارم. خب ما بریم تو قسمت ایمپورت. اول نوشته پروژکت نیم. شما میاد پروژکت نیم، اسمتون رو یه اسم دلخواه برای پروژهتون میذارید که بهتره که اسم دقیقی باشه که در آینده اگر نیاز بود سرچ کنید، پیداش کنید و اینا بتونید راحت پیداش کنید. خب ما یه اسم براش میذاریم، میگیم فست یعنی اولین پروژه. خب از ما میخواد که مسیر ذخیره‌مون رو تعیین کنیم. و فعلا برای این کار همین مسیر پیش‌فرضش رو میذارم، ولی خب شما باید حتما فولدر بسازید، پروژهتون رو توی یه فولدر جمع کنید، فایلاتون رو بذارید توی همون قسمت. اما نیاز نیست که 100% فایلاتون رو تو همون قسمت بذارید. حالا بهتون میگم دلیلش رو که چرا نیاز نیست که تمام فایلایی که استفاده میکنید رو حتما توی پروژه بذارید. زمانی کار لازمه که شما بخواید اینا رو آرشیو خاصی داشته باشید و کارتون به صورت سازمانی باشه و قرار باشه که افراد مختلفی کار کنن رو پروژه و همینطور اینکه رو سیستم‌های مختلفی قرار اون پروژه حالا باز بشه. ممکنه شما تنها نباشید که اون پروژه کار کنید، اما خب یه وقتایی لازمه که افراد مختلفی رو اون پروژه کار کنن و شما رو حالا سازمان ممکنه مجبور کنه که از پروژهتون بکاپ‌های خاصی بگیرید که اونم باز روشش هست که همچین کاری کنید. اما برای اینکه دیگه خودتون سردرگم نشید، بهتره که خود پروژه و ویدیوهایی که تون استفاده میکنید و حتما توی یه فولدر جمع کنید. اما به نظر من حالا بعد از این تجربه خیلی زیادی که توی این قضیه داریم اینه که بهتر افکت‌ها و موسیقی هایی که استفاده میکنید و اونا رو
کلا جداگانه توی 2 تا فولدر بدون که مسیرشون رو تغییر بدید. یعنی توی یه جای ثابت اینا رو بذارید که بعدا اگه پروژه رو باز کردید دنبال اون فایل و موزیکا و افکت‌ها نگرده. فقط موزیکا افکتاتون رو توی یک درایو ثابت بدون اینکه بخواید هیچ تغییری تو اون قسمت بدید یا اسمش رو عوض کنید یا حتی اسم فایل رو عوض کنید. یعنی اگر موسیقی هم میگیرید حتما همون اول بهش یه اسم بدید که یه اسم ثابت بمونه، اسم موسیقی رو روش بذارید. به هیچ عنوانم بعداً تغییرش ندید چون پشیمون میشید و پروژه، یعنی اگر پروژه رو بعداً اجرا کنید پریمیر نمیتونه اون فایل رو پیدا کنه و تو دردسر میفته که واقعا از چه موزیکی استفاده کرده. اما خب کار راحت اینه که توی یه جای ثابت بدون هیچ تغییری اونجا بذاریدش. اما عکس، ویدئو و هر چیزی که و هر فایل دیگه که تو پروژهتون استفاده میکنید اونا رو دیگه حتما توی اون فولدری که به اسم پروژه باز کردید که ما اینجا مثلا نوشتیم اسم پروژه‌مون رو گذاشتیم فرست پراجکت، پس اینجا هم باید همون اسم رو براش بذاریم. خب این مسیر پیشورد دلخواه منم اینجا میذارم، سلکت فولدر میذارم که تو همین فولدر ذخیره بشه. خب پس ما الان اسم پروژه‌مون رو گذاشتیم، مسیرش هم تعیین کردیم. حالا باید فایلامون رو انتخاب کنیم. خب میام یه سری فایل، حالا اگر بخوایم از تو هاردمون انتخاب کنیم میام تو همین قسمت، اینجا این قسمت بهش میگن نویگیتورشه که میتونید بگردید حالا از تو هاردتون. اینجا دیوایساتون رو نشون میده. مثلا من الان 2 تا درایو سی و دی دارم. خب این درایو رو از اینجا میتونم کلیک کنم و مسیرمو پیدا کنم، فایلامو پیدا کنم. اما من میخوام فعلا با همین فایلای پیش‌فرض برم جلو. اگر موستون رو درگ کنید بکشید فایلتون رو انتخاب میکنید. اما حالا قبل از اینکه بخوایم به این قضیه برسیم چند تا نکته رو اینجا بگم. اول اینکه اگر شما موستون رو روی این ببرید از اولش حرکت بدید تا آخرش، اون فایل رو کامل برای شما پلی میکنه. اگه 1 ساعت و نیم هم باشه به همین صورت با دور تون میره. اگر مثل این فقط یه دونه پلان کوچیک باشه، حالا معنی پلان هم بهتون میگم که اصلا پلان یعنی چی. ببینید کل ویدیو رو داره پلی میکنه، یعنی از ابتداش اینجا موستون رو که نگه میدارید ابتدای ویدیو هست و اینجا ثانیه و فریم آخرشه که یارم باز بهتون میگم مفهومشون یعنی چی. حالا پلان چیه؟ ببین پلان از لحظه‌ای که دوربین رکورد میکنه، یعنی دکمه رکورد رو میزنید تا زمانی که دکمه استاپ رو میزنید اون میشه یه پلان. کلا مفهومش اینه، یعنی رکورد رو میزنید این دوربین حرکت میکنه میره هر جایی ممکنه بچرخه، ممکنه از چند منطقه هم حتی عبور کنه تا زمانی که استاپ رو میزنید اون میشه یه پلان. شما اینو اگر کات کنید اون پلان دیگه اون پلان کات خورده میرید پلان بعدی، ولی تا زمانی که استاپ نشده اون میشه یه دونه پلان کامل. الان این یه پلان کامله، ببین فقط تا همینجا این میشه یه پلان، این خودش یه پلانه. و اگه من اینو برش بزنم بچسبونم به این یکی و بعد اینو بذارم و مثلا در کنارش، مجموعه که اینا یه سکانس رو تشکیل میده. ولی حالا سکانس یه مفهوم کلی داره، نمیشه گفت مثلا چند تا ویدیو رو بچسبونیم به هم دیگه دقیقاً میشه یه سکانس. سکانس یه حالت مفهومی داره. توی فیلم‌های سینمایی کل یه فیلم سینمایی از چند تا سکانس تشکیل شده و سکانس هم از چند پلان تشکیل شده. یعنی تیکه های ویدیو رو هر کدومشون یه پلان هست، اینا رو چسبوندن به هم دیگه و یه دونه سکانس تشکیل داره و کل مجموعه سکانس ها که بچسبن به هم دیگه یه فیلم سینمایی رو تشکیل میده، یا یه سریال رو تشکیل میده یا یه ویدیو رو. حالا هر چیزی که اون هدف از ساختش باشه، اون سناریو براش نوشته شده باشه، کلا اینا رو تشکیل میده. حالا مفهوم پلان رو فهمیدین چیه؟ هر کدوم از این تیکه های ویدیو اینا خودشون یه پلانه. اصلا پریمیر کلا آموزشش رو، یعنی اصلا اون قسمت لرنینگش رو یه سری فوتج به شما داره دقیقاً که معنی همین پلان رو درک کنید. حالا سکانس یه مفهوم نسبی داره، یعنی حالت مفهومیه، میتونه هر چیزی دیگه باشه این سکانس، یعنی میتونه یه موضوع باشه، میتونه یه فضا باشه، هر چیزی میتونه باشه. حالا سکانس رو بخوام خیلی دقیق تر بهتون بگم اینه که مثلا توی یه فیلم سینمایی توی یه خونه‌ای
یه اتفاقاتی میفته، از این پلان میریم به پلان بعدی، از اون پلان میریم پلان بعدی و کل اتفاقاتی، یعنی یه موضوعی تو اون خونه اتفاق میفته. زمانی که دوربین از خونه در میاد میره مثلا واحد بغلی، اتفاقات رو داخل اونو میخواد نشون بده، اینا میشن دو تا سکانس. یعنی اتفاقاتی که تو خونه اول افتاده میشه یه سکانس که از چند تا پلان تشکیل شده، از این سوژه رفتیم به اون سوژه، مثلا یه سری صحبت کردن، یه سری حرفا زدن، حالا رفتیم کات میخوره میریم تو خونه بعدی، مثلا واحد همسایه رو میبینیم که اون داره یه کارایی حالا انجام میده و صحبتایی میکنن و چند نفر اونجا داره مثلا نقشه میکشن. این میشه سکانس بعدی. یعنی ما فضامون عوض شده، از این سکانس از این خونه در اومدیم رفتیم تو سکانس بعدی خونه مثلا آقای فلانی و به همین شکل سکانس عوض شده اومدیم بیرون، اون میشه سکانس سوم. حالا اسم سکانس ها رو میذارم، مثلا سکانس اول خونه مثلا آقای ایکس، سکانس دوم خونه آقای ایگری و سکانس سوم جلوی در. به همین شکله. حالا ممکنه توی یه فیلم سینمایی فقط فضا نباشن، ممکنه سکانس اول توی مثلا یه شهری اتفاق افتاده باشه، یا سکانس اول یه تعقیب و گریز باشه، کل این سکانس یه تعقیب و گریزه. مثل فیلم فست 5 یه تعقیب و گریز داشتن که گاف صندوق کلا تو کل شهر کشیدن و بردن، اون کلا یه سکانس بود دیگه، سکانس خیلی طولانی هم بود، شاید بگم نزدیک به 1 رو 20 دقیقه فقط اون سکانس تعقیب و گریز همون گاف صندوقی بود که داشتن با ماشین تو شهر میکشیدن میبردن، اون خودش یه سکانس بود اگر دیده باشید این فیلمو. و میتونه حالا مفهومای دیگه هم داشته باشه. ما اینجا چند تا پلان داریم، خب پلانای کوچیک انتخاب میکنیم اینا به صورت، حالا با درگ موس اینجا یک کلیک میکنید، حالا فایلمون انتخاب کردیم. حالا قبل از اینکه بخوایم دکمه کرییت رو بزنیم که پروژه تشکیل بشه و اینا، این قسمت هم یه سری تنظیمات داریم که من حالا به صورت کلی یه سری توضیحات بهتون میدم که اینا چی هستن و کاملشو حالا بعدا بهتون میگم، یا حتی از توضیحات ما کلا متوجه خواهید شد که اصلا بعدا کلا اینا خودشون چی ان، خودتون درکشون میکنید. اگر این قسمت رو بزنید، این تیک این گزینه رو بزنید، میشه کپی مدیا، یعنی کل این فایل ها رو توی فولدر پروژه کپی کنه بیاره. یعنی هر چی انتخاب کردید و ازش یه کپی بگیره بیاره بذاره تو همین فولدری که اینجا هست. این مسیر پروژه رو که ذخیره کردیم میگیم این فایل رو برای من کپی بگیر بیار اونجا. خب این گزینه الان برای من چرا کار نمیکنه؟ بخاطر که من دارم با فایل پیش‌فرض خود پریمیر کار میکنم. این فایل ها غیر قابل انتقالن چون کپی رایت دارن و یه سری داستانا داره، واسه همین پریمیر فقط اجازه میده رو پروژه خودش بدونی که انتقالشو بدی جایی ازش استفاده کنی. میگه copy to the destination، اینجا نوشته copy files to copy file destination، یعنی فایل ها از کجا کپی بشن. این same as project، یعنی هر جایی که پروژه هست بره همونجا بشینه، نمیخوایم دیگه جای دیگه باشه. و این گزینه هم یه سری پریست ها برای نوع کپی کردنش هست که اینا رو حالا براتون دقیق‌تر بعداً توضیح میدم که چی هست. اینجا گفته نیو بین، یعنی یه بین جدید بسازه، یعنی فایل ها رو توی یه بین بسازه. حالا بین چیه معنیش؟ بین همون فولدرهای داخل پریمیر هست. حالا وقتی که پریمیر رو باز کردیم دقیقاً بهتون میگم که بین دقیقاً چیه، کدوم قسمت پریمیر هستش. شما تو ویندوز فولدر میسازید، فایلاتون رو میریزید داخلش، تو پریمیر بین میسازید و فایل‌ها رو میریزید داخلش. این منظورش همون است که میگه این فایل‌ها داخل اون بین ذخیره بشن، چون اونجا توی قسمت پروژکت یا خود پریمیر وقتی که بازش میکنید که الان حالا ساختیم پروژه رو بازش کردیم، یه بخش داره که شما فایلاتون رو میریزید داخلش، کلا هر چی که وارد پریمیر کنید میره اونجا لیست میشه و اگه اونجا رو دسته‌بندی نکنید به سختی میتونید فایلاتون رو توش پیدا کنید. زمانی میرسه که شاید هزاران و خیلی خیلی زیاد فایل توی پروژه هست که بعضی وقتا مجبور میشید با سرچ کردن اسمشون تو خود هم پریمیر پیداشون کنید، یعنی اینقدر تعداد فایل زیاد میشه. بعد اینجا ازتون میپرسه که سکانس هم بسازم، اینجا میتونید خاموشش کنید اصلا سکانس هم ساخته نشه، یعنی فقط فایل وارد بشن. ما میگیم اینجا برامون یه سکانس بساز، اسمش هم میذاریم همون اسمش هم میذاریم فرست سکانس یا مخففش فرز سک یا SEQ. این قسمت هم که نوشته اتوماتیک ترانسکریپشن،
این کارش استخراج دیالوگ، یعنی تبدیل دیالوگ ها به زیرنویس هست که فعلا برای زبان انگلیسی خیلی خوب جواب میده و یه سری زبانهای که خود ادوبی اینجا اضافه کرده به عنوان سازنده. فعلا زبان فارسی رو متاسفانه پشتیبانی نمیکنه. امیدوارم که تو آینده اتفاق بیفته. ما چون کلا خاصیتی برامون نداره این گزینه، مگر اینکه شما رو ویدیوهای انگلیسی زبان کار کرده باشید و بخواید که این ویدیوها هم زیرنویس داشته باشن. اینو خودتون میتونید اضافه کنید اگر دوست داشتید تیکشو بزنید. این تیک هم که اگر بزنید خودش مثلا زبان رو تشخیص میده. اگر حالا روشنش کنید این گزینه رو، اینم میتونه کار کنه. ما فعلا کاری باش نداریم. بعد فایلایی که انتخاب کردید کلیتشون اینجا لیست میشن که چه تعداد فایل رو حالا از چند تا فولدر اینجا انتخاب کردید گذاشتید. دکمه کرییت که بزنید شروع میکنه پروژه رو توی اون فولدر میسازه و چند لحظه باید صبر کنید تا فایل رو هم ایمپورت کنیم توی پروژه، سکانس رو بسازه و شروع کنیم به کار. خب پروژه ما ساخته شد. خودش اومده فایل رو کلا توی سکانس پشت سر هم دیگه چیده شون. چند تا که انتخاب کردم میبینید همشون رو اضافه کرده و چسبونده به هم دیگه توی یه قسمتی به نام تایملاین که توی این تایملاینی که مربوط به سکانس هست، یعنی هر سکانسی که شما میسازید یه تایملاین داره. این تایملاین اینجاست که کار ادیت اصلیتون کلا اینجا انجام میشه. شما کل پروژه ادیتتون رو باید تو اینجا انجام بدید